سلام بینندگان عزیز، خوش آمدین به یک ویدیو جدید از آموزشگاه مجازی. ما در آموزشگاه مجازی کوشش میکنیم با شما بهترین آموزش‌های و اپلیکیشن های کمپیوتر و اپلیکیشن هایی که خیلی ضرور هستن برای یادگیری برای شما اینجا بگذاریم و همچنان ویدیوهایی که درخواست خواسته میشن ایجاد خواهیم کرد. امروز میخوایم با شما نشون بدیم چطور شما میتوانید از وای فای هایی که قبلا شما در کامپیوترتان ذخیره کردین را پسورد بگیرید. فرض مثال شما در کامپیوترتان پسورد یک وای فای پسورد هست، اما در موبایل ضرورتش دارین که از وای فای استفاده کنید. امروز روش به شما یاد خواهیم. قدم نخست بیاین بر کانال یوتیوب ما آموزشگاه مجازی، لوگو را فراموش نکنین، بعد سبسکرایب، لایک، کامنت. همچنان از پلیلیست های ما میتونین ویدیو را ببینین. ویدیوهایی که ما داریم اینجا تمامش آموزشی هست، شما میتونید از ویدیوهای ما استفاده کنین و یک چیزی یاد بگیرین. خب به خاطر انجام این کار ما نیاز داریم CMD کامپیوتر خود بالا بیاریم. در سرچ میگین CMD نوشته میکنین یا کامند پرامپت بشما بالا. بعد کامند دیگه براتون میگم نوشته میگین net sh wlan show profiles. تمامی لیست وای فای ثبت شده در کامپیوتر شما توسط این کامند بالا برد. بعد به خاطر نیاز یکی کدام یک اینا شما میخواین بفهمین دوباره این کامند نوشته میکنین. با یک دفعه کوچک بهتون میگم net sh wlan show profiles یا show profile تنهایی کدامش میخوایم. مثلا میخوایم پسورد از یک وای فای که به نام اینترنت هست، اینترنت نوشته میکنم، بعد نوشته میکنم کی مساوی به کلیر. بعد منتظر میشینم که کامند لود شد. کامند که لود شد معلومات میده مورد وای فای باشه. وای فای که شما میخواین با شما بده چه ورژنش چند است، تایپش چه هست، نامش چه هست، کانکشن مودش چیست، نتورک برودکستش چه هست، مایکرو نمایشن داره نداره، سایدش چه هست و تمامش. به خاطر گرفتن کد شما میین در قسمت سکیوریتی سیتینگ و در کی کانتنت این چیزی است که شما پسورد وای فای شما. دوباره میگم برای استفاده ازش شما نیاز دارین بیاین در CMD نوشته کنین net sh wlan show profiles، بعد لیست وای فای به شما میاد. دوباره نوشته میکنین net sh wlan show profile نام وای فای تون، بعد کی کلیر. وقتی آمد شما میین در پایین در قسمت سکیوریتی سیتینگ و وای فای کدش میگیرین. بعد اگر نیاز داشتین رو دیگه استفاده کنین، راحت میتونین استفاده کنینش. امیدوارم خوشتان آمده باشه. سبسکرایب چینل یوتیوب ما فراموش نشود.